بنده کیوان مدارن هستم دانشجوی ترم 3 مهندسی فنی اطلاعاتی آیتی هستم دانشگاه مدرسه اسلامی. در خدمتتون هستم در مورد سیاست. در ابتدا باید بگم که انسان در جهان زندگی می‌کند از رمز و راز. رمزهایی هست که در حال کشف و بعضی‌ها هستن در حال کشف نشده هستن. و این جهان بسیار بزرگی خداوند آفریده، ما باید با دانشمون و علممون و حقیقتمون پی ببریم. علم فیزیک یکی از علم‌هایی است که ما انسان‌ها میتونیم به این حقایق دست پیدا کنیم. در سیاه‌چاله یک متوجه که برای که در کنید میگوید که راز سترگ جهان هستیم. چرا؟ به خاطر که بسیاری از دانشمندان، کیهانشناسان و دیگر دانشمندان در حال درگیر کشف نکاتی هستند که در سیاه‌چاله به دست آمدند. با توجه به یک تیکه‌ای از این اصطلاحی دارم که به شما توضیح خواهم داد که سیاه‌چاله چیست. سیاه‌چاله در ابتدا باید گفت که یک مرگ ستاره است. مرگ ستاره شاید به شما نامفهوم باشه. در ابتدا باید بگویم که در طبیعت هم تولد وجود دارد، یعنی یک زایش و مرگ وجود دارد. داخل جهان هستی ستارگان هستند، کهکشان‌ها هستند که خود ستارگان یک تولد داره که طبق یک نظریه به اسم نظریه انفجار بزرگ بیگ بنگ که حالا یک نمایشی هست حالا به شما شروع خواهم داد. اون چیزی هست که من در مورد چیزی که خواهم گفتم، یکی گرانش و پیش‌بینی‌های سیاه‌چاله و ستارگان و درمان مرگ سیاه‌چاله، خواصشون و تشخیص سیاه‌چاله و ستارگان در حال مرگ، تشخیص سیاه‌چاله و خواص و کاربردهای اونها. این موضوعی است که شما توضیح خواهم داد. این انفجار بزرگ است. یک پویان‌نمایی یا انیمیشنی است که میگوید جهان هستی در ابتدا کوچک بود، خیلی ریز بوده، یا بگیم یک اجرام بوده که درست نشده. جمع این جهان هستی انفجار رخ میده ازش و تمام عناصر درست میشه. عناصری که در جدول تناوبی عناصر یا که قرار مندلیوف بوده و در حوزه گسترش پیدا کرده عناصر تشکیل میشه، مثل هیدروژن، هلیوم و نیتروژن و اکسیژن. و در این مثال ما گفتیم که گازها که تشکیل شده همین گازها که می‌بینید، برای مثال ما خورشید رو در نظر می‌گیریم. گازهای هیدروژن و هلیوم. همونطور که می‌دونیم هیدروژن دارای عدد اتمی 1 هست، به هلیوم در عدد اتمی 2. و در چه حالا میگن شاید تصوری باشه ولی شاید درست باشه. میگوین انرژی هیدروژن وقتی که ترکیب بشه میشه هلیوم. یعنی